از انسان زیباتر خدای تعالی چیزی خلق نکرده است. انسان نگین اینمی کائنات است، شریفترین مخلوق پروردگار است، زیباترین مخلوق الله است. او خدایی که قدرت داشت تر خر بگردونه، قدرت داشت تر سگ بگردونه، او تر انسانت خلق کرده است، این نعمت برات داده است، چرا شکرگزاری نعمت پروردگار را انجام نمیدی؟ ولقد کرمنا بنی آدم. حضرت خداوند در قرآن میگه بیشک ما فرزند آدم بسیار مکرم خلق کردیم، اکرام داره، احترام داره فرزند آدم. ما و شما باید شکرانه آن کنیم که پروردگار آدم رو خلق کرده است و ما را هدایت کرده است که ما مسلمان هستیم، خدا پرست هستیم، صمد پرست هستیم، صنم پرست نیستیم. اگر هدایت پروردگار نباشه کی میدونه که ما در چه حالت قرار داشتیم؟ او همه نعمت پروردگار است، هدایت خدا است.